فیلم ندار بیشتر من میشینم پیش وقت وارد شد دنبالشیم بصورت قولنامه ای نوشتیم یکی رو زیاد میکنن تا یه 7 ماه میرن بهداشت. بارداری خیلی خوب و عالی داره، حدود 27 هفته. بیشتر من میشینم پشت ماشین. اومده بودیم پاسگاه کار داشتیم بازم صبح نبودیم. زینب خانم گفتم اومد بگو برو ماشین محمد بستونه بیا. اومدیم اینجا پرونده تشکیل داده بودیم برای همین کسی که زمینه به ما فروخته بود. الان میگه که کشور خارج شد دنبالشیم که بگیریمش. ببینیم چی کنم. حالا میریم اونجا برای زینب خانم من توضیح بدم میگم کامل چی طور شد چی گفت کجا رفته ایران رفته باید اوی خدا. ماشین نکنم بریم بش بدیم. جریان درست بشو نیست پس تو هم خوب کرد. رفتم اونجا شکایت که برای این سبزی میده که قبل این زر به اون فروخته بود. میگه که این یارو اولوش دلاری 60-70 تا شکایت اینجوری داره. چندین شکایت داره مثل همین مال فروشی از ایرانم تا ترکیه رفته زوام کارش رفته کانادا جوری هم نمیتونیم پیداش کنیم و نروش کردیم.
گفتم رو من پول دادم و حالا صاحب زمینه و میگه من زمینه هم میخوام. یه زمین حقشه مالشه بهش بده یا پول زمینه بهش بده. گفتم من ندارم دارم کسی هم کاری فامیلی چیزی نداره با من اونجا باش حرف بزنیم بگو آقا پول ما رو بده. داداشی بابا گفت هیچکی هم نداره. کجا اینجا؟ اوکی. اصلا ببینیم جریان چی که میشه. اینا روزم که ما رفتیم زمین من خریدم و نرفتیم سند بزنیم. رفتیم در بونگاه به صورت قولنامه ای نوشتیم. همیشه معتبر بود. بردیم هم پروانه کسب و همه این چیزا اونم گرفتیم. اما حالا اون که سندی اصلیش اومده میگه که باید بهش بدهید زمین. ساختش هم یا خراب کن یا آقا پولش بده کلا ببین. زمینه رو برده. زمینش هم قیمتشه میفروشه. قیمتش چند میگه. چه این آره دوی دو زدی؟ چی باید بریم؟ امشب؟ مثلا هم سیگه چیز بود داشت درست میکرده یه ذره کار داشت برم چی کار داشت بود بکن میکرد من کمیکیش بیا گفت دست نرم یا منی به چی کار کرد اصلا خورده است نیم چی کار نه زنگی نزده خیلیش نشد ببینم بیاد بازم حرف بزنم یه رفیق داره رفیق است با اون باش حرف بزنم چی میگه؟ بکنم جواب گوش نده میدون احساس بخاطر جواب نده داشت گوش این بردارم میگه خیلی ها هستن سرمیان ها اینا نقش بازی میکنن یا حالا فیلم سازنده اینا گفتم که ما اصلا کسی درخواست پولی نکردیم که بگن آقا به خاطر پول داریم فیلم بازی میکنیم یا حالا هرچی زندگی واقعی اون این مشکل برامون پیش اومده هرچی پیام خوب بدمون بدن روحی ما بهتره کارامون رو بهتر پیش میبریم هرکی هم پیام بد بده که دیگه دادست نه حالا ما هم چرا پیام بد میدن یا چرا این حرف های میزنن اما بزنن یا نزنن با ما فرق نمیکنه حالا درسته خیلی ها مثلا با دروغ پیش میرند و این کارا رو میکنن همونا هم باعث شده که مثلا یکی واقعا گرفتار شده در موردش فکر کنه که نه اینا همش یه نقشیه بازیه امیدواریم که همه چیز درست بشه هم برای ما هم برای بقیه این بزن توی زده همه برم بیارم خدا 3 روز اسپان برم همه بورسان هم بس کنم سامی نقلیم بزن شب هم میدیم سری کار برمیگردیم فردا هم نه این دو رو میخوام برم هم
پسر فرزم هم خونه کنم چیزی کارم تموم شه پسرم دیگه زیاد کار نایه دیوار داره بغل درش بچینه بشتاش کارمو بکنم بعد برم یه همونو باشه من بس کنم خیلی کسیف شد نرست رو بکنم بیا میزشت اونجا کار نداری؟ ساعت چند خبری که من زود بیام؟ از چه میگم؟ زنگ گرفتیم چقدر؟ یکی دو ساعت دو ساعت که؟ بیا با زود کارچی تموم کنی زر باید هم کنچه میام یه باز رو بشنیم یه اصلا پاک بشیم بگیم باید از این پایینم آب برد بالا بعد از این پایینم بیاد تو ها؟ چیزوری بیام بالا تو وقتی این آب رو هم کنیم از اینجا بزنیم بالا خب میاد تو کجا؟ این سه رادی کش میاد بالا میکشم میره بیرون یک چیزه خب تو الان این زیر تانکت پر میشه بعد از بالا میاد نه دیگه دوباره این سرا یک خب وصله به همینا شیر بره یا کلی کار بره باید چیز ببندی باید قطع کن ببندی سرش یا بالا های بشیره را بکنی یا اینو بکنی اونم میخواد بکنی نه الان کلی گیرو کن تو نشه کنی میشه بکنی حالا جا خون داره باشه با چاره معلوم چکارش کردی بچه‌ها هیچ گوشتی نداری؟
قطع کن به من این زد قطع کنه کنه ببندش به همین حالا از کدوم میره خب باید اینجوری بستش به همینجا ولش Estamos con todo. همون نمیگه اون نمیتابه اون نمیتابه اونو ما کار نداریم که بتابه میتابه به من جایی که آقاند بنا خوبه چه بسن سرس بکنیم سرک مینه مخوره
زنم هستیم که بده دیگه بریم ها Inversión. بدنا ببری شقا تانکا بذاری شقا تی بوده تو زیاده هم نخواهد
بذاری به کدوم؟ زهره بود کوچیک نمیشه برو فقط واشرش که گیر کنه تر حل کوچیک میشه Eriera. یه برس صافش کو دست داشتم تو تلفن میخوام نمی پلاستیکی اینو میاد چیانه یه برس که اصلا نمیشه بس بحثی زیبر باید باب نمیرفت برعکس نزیشته باشی دوباره همه رو بخوام بکنم تانک میره دقیقا یا نه همین زوزه باشه بسته باید برد تو این سفتش کنه این میاد قبلا میچسبونه داشت خب اون میرفته اونجا نداشت که بزنه یا اون پیچه که ببند سفتش کنه بسم الله جلو
بابا اینجا ببر که تا هم نشی همینو ببریش کوچیک‌ترم بارید ای بهتر است با برو بازش کن بابا
بارداری ماست و خوشبختانه تو مطلب تحت نظر خودمون باردار شده. الان هم یه بارداری خیلی خوب و عالی داره، حدود 27 هفته تو ماه هفتم بارداریشه. آزمایشاش خیلی خوبه و با اینکه ماشاءالله وزن نسبتا خوبی داره ولی هیچ گونه قند چربی اینا نداره و بسیار کنترل وزن خوبی داشته زینب، واقعا جای تشویق داره، چون که از اول بارداریش 97 تا 98 کلا 1 کیلو این مریض ما چاق شده. خیلی مریضا وقتی این وزن بارداری رو دارن 1 کیلو زیاد میکنن تا یه 7 ماه میرن بهداشت، خیلی از اعضای بهداشت اونا رو میترسونن شما خیلی وزنت کمه مشکل داری، ولی ما همیشه اپرس مریضمون رو میبینیم، آزمایشاش رو میبینیم، وقتی مریضمون کمخونی نداره همه چیش اوکیه. آزمایش هم یه ذره کم کن. آره آزمایشا رو ذخیره آهن چک نشده. کجا داری آزمایشاتو؟ این آزمایش خودتون برام نوشته بودین؟ آره ذخیره آهن چک نکرد. بهترین آزمایش هم برای پیدا کردن کمخونی و فهمیدن کمخونی چک ذخیره آهنه. حالا ما ذخیره آهنش رو چک میکنیم، اگه آهنش کم بود آهنش رو دوزش رو براش بالا میبریم، ولی کلا آزمایشات خوبی داره. حالا خودت بگو ببینم زینب مشکل خاصی نداری؟ نه فقط چند روز این پهلوم درد کنه، بعضی موقع این پهلوم درد کنه. آزمایش ادرارش اینا خوب بوده، شکم سفت نمیشه انقباض پیدا کنی؟ نه انقباض فقط بعضی موقع سفت میشه. دردای کم و خفیفی چه اشکالی نداره تو بارداری؟ غذا خوردنت خوبه؟ همه چی میخوری؟ احساس درد و سفت شدن شکم زیاد نداری؟ نه فقط میگم همین فقط هر چپ. بله خب مشکل دیگه ای نداری؟ ضعف نداری؟ سرگیجه نداری؟ نه فقط اوایلات جلو چشم سیاه شد ولی میشستم چند دقیقه. الان چطوری؟ الان بهترم. امروز یه سونوگرافیش هم میکنیم و دوز آهنش هم فعلا براش بالا میبریم تا این سرگیجه و ایناش بهتر بشه. ممنون. اوکی.